به در و دیوار خانه‌ام نگاه میکنم و به آدم‌های دور و برم و به لوازم شخصیم و به صورتم در آینه و به این فکر میکنم که اگر هر کدامشان را از دست بدهم چقدر غمگین خواهم شد. بعد به گذشته‌ام نگاه میکنم، به کودکیم، و سعی میکنم چهره همبازی‌هایم را به خاطر بیاورم، یا رکاب دوچرخه‌ام را، یا عروسک‌هایی که عجیب دل بسته بودم بهشان، یا در و دیوار اتاق صورتیم را، یا قلک و تخت چوبیم را، یا دستای همسایه پیرمان که وقتی کلید نداشتم برایم قلاب می‌گرفت، یا تصویر دندانهای شیری افتادم در آینه. من چقدر گذشتم، من چقدر از هر آنچه که دوست می داشتم زود گذشتم، راحت گذشتم. من چقدر پر شدم از نداشته ها و چقدر پر شدم از داشته هایی که بالحتم روزی مثل امروز نداشتنشان چندان دلم را به درد نخواهد آورد. تمام دوستان نزدیکم و تمام جلسات مثلا مهم کاری و تمام لوازمی که رویشان میم مالکیت گذاشتم و تمام آدم هایی که عجیب دل بستم بهشان، روزی تاریخ انقضای بودنشان فرا می رسد و روزی تاریخ انقضای بودنم برایشان فرا خواهد رسید. آینه ای که از جلویش رد شده ای هرگز تصویر تو را به خاطر نخواهد سپرد. من چقدر از همه چیز راحت گذشتم، چقدر راحت می‌گذرم و چقدر راحت خودم بخشی از گذشته می‌شدم.